سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با آنباکس یک بازی دیگه با تم ژاپنی در خدمت شما هستم. بازی سنجوتسو بتل فور ژاپن. این بازی در سال 2023 عرضه شده و طراحان اون پال دی آلند و جیمز فالکنر هستند. همینطور تصویرسازی این بازی رو ایماد آوان و رابن وایت انجام دادن. در لحظه‌ای که این ویدیو داره ضبط میشه، بازی رنک اوورال 3152 رو داره و در دسته وارگیم ها 614 و در دسته تماتیک 594. همینطور امتیاز 7.3 و سختی 997 از 5. این بازی در واقع آخرین عضو از سگانه بتل فور ژاپن هست که شامل سنسو، دایمیو و سنجوتسو میشه. این بازی یک دوئل سامورایی هست و شما در نقش یکی از 4 سامورایی قدرتمند بازی به مبارزه با بقیه میپردازید. شما با ساختن دک خودتون میتونید کاملا ساموراییتون رو شخصی سازی بکنید و حرکات دفاعی، تکنیک‌های حمله و حتی مراقبه‌های خودتون رو داشته باشید و به این ترتیب یک شخصیت کاملا منحصر به فرد خواهید ساخت که در هر بازی متفاوت خواهد بود. بریم ببینیم داخل این باکس زیبا چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. خب بریم باکس خیلی جذاب بازی سنجوتسو رو با هم باز کنیم ببینیم که چه خبر. اجازه بدید که من شیرینک رو باز کنم که بازتاب نور اذیتمون نکنه و بعد من باکس رو کامل به شما نشون بدم. خب این از باکس بازی. در روم که همونطور می‌بینید نوشته سنجوتسو و این لشکری که اینجاست و شکوفه هایی که در این سمت هست. در بالای بازی نوشته سنجوتسو بتل فور ژاپن. در این سمت هم همینطور به صورت عمودی، این سمت هم همینطور و پایین باکس که همونطوری که باکس داره به ما میگه این بازی مخصوص 1 تا 4 نفر هست. بالای 14 سال میتونن بازی کنن و 20 دقیقه زمان خواهد گرفت که این رو مطمئن نیستم که 20 دقیقه به ازای هر بازیکن یا کل بازی 20 دقیقه است. در پشت باکس هم نمایی از چیدمان بازی و فیگورهایی که در بازی قرار داده. بریم ببینیم که داخل این باکس هیجان انگیز چه چیزی هست. خب داخل درب باکس چیزی نیست. اینا رو من بذارم این سمت و مقداری نزدیک بشم. دفترچه بازی رو می‌بینیم، رول بوکش رو که به نسبت رول بوک خیلی زیادی میاد. فهرست مشخصی داره. ظاهراً 37 صفحه 38 صفحه رول بوک هست. کامپوننت بازی، نکاتی که در مورد بازی هست، توضیح کارت ها، چیدمان و همونطور که میبینید رول بوک زیادی هست با نوشته های ریز و پس قاعدتا ریز قوانین زیادی داره، باید با دقت مطالعه بشه. سختی زیادی نداشت بازی، شاید توضیحات مربوط به کارت ها هستش که طولانیش میکنه این رول بوک رو. این دو تا صفحه هم به هم چسبیدن. بله. قسمت مشکی رنگ در واقع از اینجا مربوط به قوانین بازی سولو هست. خیلی خوبه که این تفاوت رنگ رو ایجاد کردن، راحت‌تر تشخیصش هست. خب این هم از این آیکون هایی که در بازی استفاده میشه و توضیح دک ها. بسیار خوب. این کمپین سولوش هست، سولو کمپین بوک که چیزی شبیه استوری بوک هست. خیلی جذابه، طراحی خیلی جذابی داره و حالا هم من هم پرستو عاشق این فضای ژاپنی هستیم در بورد گیم، فضای شرقی به طور کلی. طراحی همونطور که می‌بینید خیلی خیلی جذابه. طراحی ساده است ولی خیلی جذابه. نقشه بازی که احتمالاً در روی خود همین بازی خواهد شد و کم کم داستان جلو میره. خیلی مطمئن نیستم که این داره اسپویل میکنه بازی رو یا نه، ولی به هر صورت دیگه من دارم با شما به اشتراک میذارمش دیگه.
خیلی طراحی جالبی داره. این بازی یک نسخه بیگ باکس کیک استارتری هم داره که فوق‌العاده جذاب‌تره قاعدتاً اون، ولی اون موجود نبود و ظاهرا نسخه خیلی کمیابی هم هست، ولی فیگورها تعداد بیشتری دارن، متن مشخصی داره، اون طرحش خیلی عالی بود. خب میرسیم به پانچ بورد ها. 3 برگ پانچ بورد داره اینجا، همونطور که میبینید نقوش مختلف، ساختمان هایی که باید ساخته بشن، درختی که ظاهرا باید سر هم بشه و ضخامت خیلی کمی داره پانچ بورد. همونطور که میبینید توکن ها ضخامتشون کمه، نازک هستند، ولی کیفیت معمولی هم دارن. راستش نمیتونم بگم کیفیت خوبی دارن، انباسی ندارن و کیفیت معمولی دارن. این هم پشت این پانچ بورد، همونطور که میبینید این به نظر میرسه قایق در اینجا آتش گرفته ظاهرا. پشت و روی این توکن ها با هم دیگه متفاوت هست. یک پانچ بورد دیگه اینجا داریم که به نظر که نه، در واقع مقداری از نقشه بازی رو داریم، استندی هایی که اینجا هست و یک توکن دیگر. در پشت هم 2 تا فضای مختلف رو داریم. جالبه که استندی ها هم پشت و رو هستند. اگر بخوام طراحی و جزئیات رو بگم، همونطور که گفتم کاملا کیفیت معمولی داره، واقعا کیفیت خیلی مرغوبی نداره و نازک هم هست. خب این هم باز یک مپ دیگه که در پشت رو با هم متفاوته، یک سری توکن و احتمال یک سری استندی دیگه، و این هم از باکس خود بازی. خب 3 دسته کارت خیلی خیلی زیاد داریم اینجا که باید اینها رو بذاریم کنار و بعد من اینها رو تک تک به شما نشون خواهم داد. یک سری استند داریم که برای استندی هایی که تو بازی نشون دادم استفاده میشه، در 5-6 رنگ مختلف. خیلی خیلی کیفیت جذابی دارن اینا، بسیار کیفیت خوبی دارن این 6 استندی که اگر اشتباه نکنم مربوط خواهند شد به نه اینها بیشتر از اینها، پس باید ببینیم که به کدوم بخش بازی مربوط میشن. این رو باید بعداً ببینم. یک سری هم استندی کوچیک هستن که این استندی کوچیک ها مربوط میشن به همین فیگورهایی که اینجا هستن. خب این از این قسمت. بریم سراغ باکس فیگورها. من این باکس رو میارم بیرون. اینزرت خوبی داره همونطور که میبینید. این بگ رو به عنوان رطوبتگیر فکر میکنم که توی بازی میذارن که برای من خیلی جالبه که توی چند تا از بازی ها این رو دیدم. توی اوروس این بگ ها هست، توی این بازی هست و این برام جالبه. این رو قبل از این 2 تا بازی در هیچ جای دیگه ندیده بودم. خب باکس رو بذاریم کنار، یا قبل از که بذاریم کنار بذارید من گوشه های باکس رو هم به شما نشون بدم. در این سمت این نقش رو داره، در اینجا این نقش رو داره، مبارز، استاد، رانین و استودنت. خب بریم سراغ باکس فیگورها که یک درب مشخصی داره. باز نزدیکتر بشیم ببینیم که فیگورها کیفیتشون چجوریه و دیتیلشون چطور هست. خب همونطور که میبینید این فیگورها هست. کیفیت و جزئیاتشون معمولی است، در واقع یک فیگور استاندارد هست. کیفیت قابل قبولی داره ولی باز خب قاعدتا جزو بهترین فیگورها نیست. 2 تا از این فیگور هست اینجا. این فیگور هست. وجود فیگور در بازی میتونه بازی رو جذابتر کنه، مخصوصا که به تم بازی هم در واقع
بخوره. بازم میگم که فیگورها جزئیاتشون خوب هست، ولی خب قطعا جزو بهترین فیگورها به حساب نمیان، ولی کاملا فیگورهای با کیفیتی هستن. چند تا فیگور صخره داریم اینجا همونطور که میبینید، 3 تا. یک فیگور دیگه داریم که شاید بتونم بگم این جذاب ترین فیگوری هستش که در باکس تا الان من دیدم. خب این فیگور که باز این هم فیگور خیلی جذابیه. دو تا فیگور بامبو اینجا هستش که خیلی به نظرم جذاب میاد. شاید برای مخفی شدن ازش استفاده میشه. یک فیگور که ظاهرا 2 تا خانه از نقشه رو اشغال میکنه و یک چرخ دسته هست یا گاری هست که آسیب دیده و شکسته. خیلی فیگور جذابیه. یا حتی آتش گرفته، چیزی که من دارم میبینم، امیدوارم که در تصویر هم مشخص باشه، به نظر میرسه که اینها شعله های آتش هست. خیلی جذاب بود. این هم همون فیگور هست. یک فیگور ساختمان رو اینجا داریم همونطور که میبینید که این فیگور هم جالبه. و 2 تا فیگور دیگه که به نظر میاد که در واقع موانعی هست که شما باید ازش رد شید، چون که خیلی سطح ناهموار و تیزی داره. به نظر میرسه که شاید تله باشه یا چیزی شبیه به این. حالا باید ببینیم در بازی این کدومی که از این هست. خب اینم از باکس در واقع فیگورها. من این رو بذارم کنار. بریم سراغ کارتا. 3 تا دسته کارت اینجا هست که یکی یکی اینها رو باز کنیم و ببینیم که داخلش به چه صورتی است. ظاهراً باندرول دارن و خیلی راحت باز میشن. تعداد خیلی خیلی زیادی کارت اینجا هست، همونطور که گفتم، برای اینکه شما بتونید قابلیت‌های شخصی خودتون رو ایجاد بکنید. خب بک همشون همین نقش سنجوتسو رو داره. در این سمت کارت هایی هستش که میبینید هر کدوم یک قابلیتی داره و مثلا از این کارت 2 تا هست، از این کارت 2 تا هست. باز ظاهرا از هر کارتی که اینجا میبینیم 2 تا در بازی موجود هست. کارت ها در پشتشون رنگشون یکی هست و تهشون یکی هست، ولی در این سمت با رنگ های مختلف مشخص شدن. این رنگ پایینش همونطور که میبینید توسی رنگ هست. این یک حالت قهوه‌ای داره که کارت دفاعی هست دارن. 3 تا از این کارت وجود داره. مجدد از این دوباره 3 تا کارت هست. این باز 3 تا هست. و اینها هم همینطور. خب این قسمت میره برای کارت سولو. اجازه بدید من 2 تا کارت دیگر رو هم باز کنم بسته‌اش رو، ببینیم که اگر اونها مربوط به این دسته میشن که دارم همینطور هست. کارت سولو رو بذاریم برای آخر. بله اینجا دسته بندی خیلی زیادی داریم. این دسته کارت اینجا باشه و دسته کارت سوم که شامل رفرنس کارت ها میشه و برای کارت های متنوع دیگری که خب سولو رو میذاریم برای آخر. فعلا بریم سراغ این کارت ها که به نظر میرسه که این دسته کارت مخصوص استودنت هست، یا حداقل این 2 کارت. بله اینا مربوط به استودنت.
این مربوط به رانین هست. فعلا من میذارمش کنار. کارت استودنت و همینطور که میبینید دسته‌ای که مربوط به استودنت هست 4 تا همونطور که گفتم کاراکتر مختلف داخل بازی هست که هر کدوم یک دک مخصوص به خودشون رو دارن و این دک قابل در حقیقت آپگرید هست. اینها همه دک مختص استودنت هست. خب میرسیم به واریر یا جنگجو. باز این دسته کارت مربوط به واریر هست. همه کارت ها گفتم پشتشون همون نقش سنجوتسو رو داره و در پشت کارتش تفاوتی وجود نداره. این دسته کارت مخصوص واریر هست. قابلیت های مختلف، قابلیت های حرکتی، دفاعی، همونطور که گفتم حتی مراقبه های شخصی. این سامورایی ها به بوشیدو معتقد هستند و بوشیدو راه و روش اخلاقی و فلسفی سامورایی هاست که به شدت اون رو دنبال میکنن و یک بخش خیلی مهمی از بوشیدو همون هاراگیری هست یا هاراکری هست که در واقع برای خودکشی به دلیل دفاع از شرافتشون انجام میشه. خب من فکر میکنم که کارت واریر تا اینجا تمام خواهد شد. اینو بذاریم اینجا. اینا بقیه کارت هایی هستش که رنگ دیگری داره و متنوع هست دیگه، تکراری نیستن این کارت ها. چون توی این کارت ها هیچ چیزی در مورد این که مربوط به کدوم یکی از بازیکن ها میشه نیست. برای من کارت های عمومی به حساب میاد فکر میکنم. خب کارت های زرد رنگ که این رو باید ببینیم که داخل بازی هر کدوم از این کد رنگ ها مربوط به چه چیزی هست. متن به نسبت خب حالا نمیتونم بگم زیاد، ولی متن خوبی روی کارت ها هست. بعضیشون فقط آیکونن، بعضیشون فقط متنن. باز ادامه کارت های توسی رو داریم اینجا که همونطور که میبینید از هر کارت توسی بذارید من برگردم 1 2 تا کارت در واقع وجود داره. کارت ها یونیک نیستن، از هر کدومشون 2 تا نسخه موجود هست توی بازی. دقیقاً عین هم هستن. خب این از این دسته کارت. بریم سراغ دسته کارت سوم و آخر که 4 تا پلیر اید هست. ریفرنس کارت، همونطور که میبینید توضیح آیکون های مختلف. رنگ سبز نشانگر جید هست، زرد طلا هست، خاکستری یا توسی نماینگر استیل هست و قهوه‌ای نماینگر چوب که خب حالا باید دید که این 4 تا عنصر در بازی باز چه نقشی رو ایفا میکنن. خب باز یه سری کارت جدید اینجا داریم که با قبلی ها متفاوت هستند. یک رنگ آبی خاکستری دارن. تبدیل شد به رنگ آبی به صورت کامل، آبی بنفش شاید دقیق تر بخوام بگم. کارت های استان همشون مثل همدیگه هستن. قبلی ها با همدیگه متفاوت نه، اینها هم دقیقا این هم بودن. بله و من متوجهش نشدم. کارت های هابل هم دقیقا مثل هم بودن، همه هیچ تفاوتی ندارن. استان هم همینطور. واند یا واند
اینها هم دقیقا این هم هستن. بله. خب میرسیم به دسته کارت مستر. این دسته کارت مستر هست که باز اون 4 عنصر رو میتونیم درش ببینیم. قابلیت های مختلف. باز مثلا داخل خود کارت ها هم کارت تکراری وجود داره. اینجا الان 2 تا کارت دقیقا عین هم هست. بله 3 تا کارت عین هم دیگه هست و مجدد این 3 تا مثل هم دیگه هست. پس کارت تکراری در دک های شخصی هم وجود داره. و کارت رونین که این یه دونه میاد زیر این دسته قرار میگیره. و خب اینا متفاوته همه. از این کارت 2 تا موجوده. مجدد از این همینطور. بله هر کدومشون 2 تا از کارت ها توی بازی هستن. اینجا شد 3 تا. خب پس دک های شخصی بعضی از کارتاش یه دونه نسخه است، بعضی 2 تا و همونطور که میبینید بعضیاش هم 3 تا نسخه یکسان ازش وجود داره. در نهایت ما 4 دسته کارت مخصوص بازیکن ها داریم. یک سری کارت اینجا داریم که در واقع در 3 رنگ مختلف هستن. از این یه دونه فقط همین یه دونه هست. در 3 رنگ مختلف هستن که تعدادشون متفاوته و عیناً مثل هم دیگه هستن. و یک سری قابلیت هم داشتیم، کارت های قهوه‌ای رنگ و طوسی رنگ که از هر کدوم 3 نسخه توی بازی بود و متفاوت بودن. همینطور این دک قهوه‌ای و سبز و طلایی باز اینجا یه سری کارت دیگه هست که به همین نحو است. خب میمونه کارت های سولو که بریم کارت های سولو رو هم ببینیم. اینجا ظاهرا از هر کارت 2 نسخه یا 3 نسخه حتی وجود داره. چک میکنم 2 نسخه از این کارت هست. از این کارت باز 2 نسخه هست. 2 نسخه متفاوته. خب تعدادش ظاهرا با هم دیگه متفاوته اینا. نه متفاوت. بذارید از اول این رو با هم بررسی کنیم. این 2 کاملا یکسان هستند. بله این 2 تا کاملا یکسان هستند. بله دقیقاً. و 3 تا ازش موجوده. اینها اسمشون یکی هست، اعداد روش یکی هست. البته که شماره کارت با هم متفاوتن ولی نقششون یکیه. این 2 تا با هم متفاوتن. توضیح زیرش همونطور که میبینید متفاوت هست. از این کارت باز اعدادش فرق میکنه، اسمش با هم دیگه متفاوته. بعضیش کاملا یونیکه و بعضی دیگه تفاوت‌های جزئی یا کلی دارن. چیز خوبی که تو خیلی از بازی هم دیده میشه اینه که هر کدوم از این کارت یک شماره منحصر به فرد دارن. شما به راحتی میتونید کارت رو پیدا کنید یا در موردشون اگر سوالی دارید جستجو کنید. معمولا وقتی بازی کارت زیادی داشته باشه مشخص کردن کارت با یک عدد ثابت و منحصر به فرد خیلی کمک میکنه به اینکه هم راحت تر اون کارت رو پیدا کنیم، همین که اگر سوالی یا موردی در مورد اون کارت هست بشه راحت تر بررسیش کرد. رنگ بنفش و کارت های مرتبط با سولو. تعداد خیلی زیادی کارت توی بازی هست و به نظر میرسه که جای مناسبی برای اسلیب کارت ها هم وجود داره. حالا باید دید که آیا
با استیپ مشکلی نخواهیم داشت و جا میشن همه اینو توی باکس یا نه. خب طراحی کارت خیلی خیلی مینیمال و خیلی ساده بود. در واقع با تم بازی هم شاید به نظر من حداقل همخوانی داره. من کارت رو اسلیپ میکنم مثل همیشه و در اینزرت قرار میدم. توکن ها رو هم پانچ میکنم، جعبه رو به نحوی ارگانایز میکنم و بعد برمیگردم با شما به اشتراک میذارم. بورد گیم باکس. من کارت ها رو اسلیپ کردم و توکن ها رو هم پانچ کردم. کارت های اسلیپ شده متاسفانه در جای خودشون جا نمیشن. اگر حتی اندکی این فضا بزرگتر بود، کارت ها به صورت افقی میتونست در جای خودش قرار بگیره. من مجبور شدم کارت ها رو عمودی بذارم که تقریبا با لبه باکس هم تراز شد. پایه استندی ها اینجا قرار میگیره. دو تا قسمت اینجا داریم برای توکن های پانچ شده که من توکن ها رو توی کیسه گذاشتم که یه مقداری از به هم ریختگیشون جلوگیری کنم. به این ترتیب توکن ها هم در جای خودشون قرار میگیرن. این قسمت از نقشه میاد روی این بخش، در جای خودش قرار میگیره بدون مشکل. قسمت فیگورها مجددا در جای خودش قرار میگیره و دفترچه بازی هم همینطور. ولی دفترچه سولو به خاطر سایزش یه مقداری روی کارت ها رو میگیره و نقشه اصلی هم در واقع بورد اصلی هم میاد روی این قسمت و این باعث میشه که در مجموع درب یه مقدار خیلی اندکی بلندتر از اون چیزی که باید قرار بگیره. اینو میتونم اینجا به شما نشون بدم. این فاصله هست که درب باکس تا پایین داره. در کل مشکلی نیست، ولی خب من ترجیح میدادم که در واقع ارگانایزر این امکان رو میداد که کارت ها با اسلیپ داخلشون به خوبی جا بشه و این فاصله اندک هم نباشه. این هم از آنباکس سنجوتسو. امیدوارم که از آنباکس لذت برده باشید. اگر که نظری دارید در کامنت ها برامون بنویسید لطفاً و مثل همیشه خوب باشید.